متیو رمیک، رولی که بین جاه طلبی خلاقانه و بیزینس بیرحم هالیوود گیر افتاده. نه یک قهرمانه، نه یک ضد قهرمان، بلکه آینه ای از ضعف‌ها، آرزوها و تناقض‌هایی که هر مدیر واقعی پشت پرده سینما تجربه میکنه. و اینجاست که د استودیو پرده رو کنار میزنه با طنزی تلخ و بیرحم، جایی که سینما نه رویا میسازه نه قصه، بلکه حقیقت تلخ قدرت رو عریان میکنه. من پویا و خوش اومدید به شماره 6 از پادکست رول. اینجا رول ها فقط بازی نه بلکه زندگی میشن. با ما همراه باشید تا سراغ متیو رمیک بریم، مدیری که میان جاه طلبی، بحرانهای اخلاقی و وسوسه قدرت مرز بین خلاقیت و فساد رو به چالش میکشه. متیو رمیک مردی است که وزن سنگین هالیوود رو به دوش میکشه، جایی که هر تصمیمش زندگی نویسنده، بازیگر و حتی تماشاچی رو تحت تأثیر قرار میده. مدیر ارشد استودیو کانتیننتال، کسی که میان فشارهای تجاری، جاه طلبی‌های شخصی و میل به خلق آثار معنادار گیر افتاده. تصمیماتش نه فقط مسیر یک فیلم، بلکه مسیر زندگی افرادی که با او کار میکنن رو تعیین میکنه. د استودیو با طنزی تلخ و زیرکانه ما رو وارد دنیایی میکنه که هالیوود رو فراتر از صحنه‌های روشن و تبلیغات پرزرق و برق نشون میده. هر لحظه، هر تصمیم، هر خنده یا اخم بازتابی است از قدرت، جاه طلبی و گاهی شکست‌های پنهان. متیو رمیک این وسط نه فقط یک شخصیت تلویزیونی، بلکه آینه‌ای از تضادهای واقعی انسان‌ها، تلاش برای عالی بودن در محیطی که تجارت، سیاست و اعتبار گاهی معنای واقعی هنر رو تهدید میکنه. او گاهی همدل، گاهی بیرحم و همیشه در مرز باریک میان خلاقیت و فساد ایستاده و این همون چیزیه که نگاه ما رو به صنعت فیلم و داستانهای پشت پرده اون تغییر میده. و اما ست روگن، بازیگر، نویسنده، کارگردان و تهیه کننده کانادایی، در 15 آوریل سال 1982 در ونکوور کانادا به دنیا اومد. او کارش رو از سن 13 سالگی با استندآپ کمدی شروع کرد و خیلی زود در تلویزیون با سریال فریک اند گیکس دیده شد. ست روگن در طول سالها به سرعت تبدیل به یکی از چهره‌های شاخص هالیوود شد. از کمدی‌های موفق و آشنا مثل ناک اپ و سوپر بد گرفته تا نقش آفرینی‌های جدی‌تر در پروژه‌هایی مثل پمم تامی که نامزد جوایز امی و گلدن گلوب شد. اما نکته مهمتر، روگن یک استاد هجو و طنز تلخه. به آثاری مثل انیمیشن ساسیج پارتی نگاه کنید. او با همون دیدگاه جسورانه و هجوآمیز به سراغ د استودیو رفت.
و اینجاست که د استودیو برای او یک پروژه خاص و متفاوت میشه، جایی که نه تنها نقش اصلی رو بازی کرده بلکه نویسنده، کارگردان و تهیه کننده اجرایی اون هم بوده. این سریال فرصتی بود تا ست روگن تمام تواناییاش رو برای خلق یک داستان جسورانه، طنزآلود و در عین حال واقعی از صنعت هالیوود به کار بگیره. اما د استودیو فقط ست روگن نیست. برای اینکه بدونیم این کمدی چقدر جدی گرفته شده، کافیست نگاهی به بازیگرانش بندازیم. برایان کرانستون، استاد نقش‌های پیچیده و خاکستری، در نقش گریفن مل، مدیر عامل ارشد استودیو حضور داره. علاوه بر این، در صحنه کوتاه حتی مارتین اسکورسیزی، افسانه زنده سینما، در نقش خودش ظاهر میشه تا اعتبار هنری این سریال رو دوچندان کنه. حضور این ستارگان ثابت میکنه که د استودیو نه یک کمدی ساده بلکه یک نقد ساختار شکنانه و مهمه که تونسته بهترین های هالیوود رو برای نقد خود هالیوود به کار بگیره. در جشنواره امی 2025 د استودیو رکورد تازه‌ای ثبت کرد و با دریافت 13 جایزه تبدیل به پربردترین سریال کمدی تازه کار شد. ست روگن شخصاً تونست در این مراسم 3 جایزه مهم رو از آن خودش بکنه: بهترین بازیگر مرد در سریال کمدی، بهترین نویسندگی برای سریال کمدی و همینطور بهترین کارگردانی. علاوه بر این، د استودیو موفق شد بهترین سریال کمدی رو هم به خونه ببره و مجموع این موفقیت‌ها تعداد جوایز رو به 13 رسوند. این رکورد نه تنها نشان دهنده کیفیت و محبوبیت سریاله، بلکه قدرت تاثیرگذاری و خلاقیت ست روگن در این پروژه رو به نمایش میگذاره. متیو رمیک آینه‌ای بود از تضادهای واقعی انسان در دنیای قدرت. کسی که به جای خلق هنر مجبور بود تاجری بیرحم باشه. د استودیو با طنزی تلخ نشون داد که پشت پرده هر فیلمی که دوستش داریم هزاران تصمیم سخت و شکست‌های پنهان وجود داره. این سریال ما رو از نگاه رمانتیک به هالیوود دور میکنه و واقعیتی رو به نمایش میگذاره که در اون خلاقیت و فساد از اون چه فکر میکنیم به هم نزدیکترن. ممنون که با ما همراه بودید با شماره 6 از رول. اگه خوشتون اومد ما رو در یوتیوب، اینستاگرام و پادگیرهای معتبر دنبال کنید. اینجا رول تو شروع میشه.